توی خونه همه ماها جاهایی هست که فراموش میشن و وسایل بی‌مصرفی توشون تلمبار میشه. امروز میخوایم در مورد این فضاها با هم دیگه صحبت کنیم. شاید بعد از دیدن این ویدیو شما هم لازم دیدین یه سری بهشون بزنین و اونها رو مرتب و خلوت کنین. این ویدیو رو من، فاطمه و دوستم آلاله که مثل همیشه پشت دوربینه برای شما درست کردیم. خیلی از ماها کابینتی بالای یخچال داره که چون ارتفاع زیادی داره و دسترسی بهش راحت نیست، معمولا وسایلی که فقط قراره گاهی ازشون استفاده کنیم توی این کابینت نگهداری میکنیم و بعد از مدت کوتاهی اونا کاملا فراموش میشن و بهشون وسایل جدیدی اضافه میشه. خوبه که هر از چند وقت یه بار یه سری به این کابینت بزنیم و اگر مدت هاست که از وسیله استفاده نکردیم به فکر بخشیدن و یا فروختنش باشیم و تنها چیزهایی رو نگه داریم که حداقل سالی یک بار ازشون استفاده میکنیم. توی هر خونه فضایی وجود داره که همه داروها و مکمل‌ها توش نگهداری میشن. میدونین که استفاده از داروها و مکمل‌های تاریخ گذشته میتونه خطرناک باشه. لازمه که هر از چند وقت یه بار سری بهشون بزنیم و داروهای قدیمی رو بیرون بریزیم و اگر لازمشون داریم اونا رو دوباره خریداری کنیم. اگر دارویی داریم که تاریخش گذشته نیست و قابل مصرفه و خودمون لازمش نداریم، میتونیم اونو با مراکز نگهداری از سالمندان ببخشیم. معمولا به دلیل فساد مواد غذایی به فکر تمیز کردن یخچال هستیم، ولی خب کمتر به فریزر توجه میکنیم. لازمه که هر چند ماه یه بار فریزرمون رو بررسی کنیم و مواد غذایی قدیمی تر رو برای مصرف توی اولویت قرار بدیم. اگر مدت زیادی از نگهداری یه بسته توی فریزر گذشته، حتما بیرون بریزیمش. اگه مواد غذایی توی فریزر رو مرتب چک کنیم و اونهایی که قدیمی ترن رو توی اولویت مصرف قرار بدیم، مجبور نمیشیم که چیزی رو بیرون بریزیم. شما رو نمیدونم، ولی من همیشه با بیرون انداختن لوازم آرایش مشکل دارم. نمیدونم شما مثل من دلتون نمیاد لوازم آرایش رو بیرون بریزین یا نه. در واقع این اصلا درست نیست. باید جوری لوازم آرایش رو خریداری کنیم که بتونیم در زمان مناسب ازشون استفاده کنیم و مصرفشون کنیم. به علامت زیر لوازم آرایش و کرم ها توجه کنید، چون بعد از اون ممکنه که باکتری ها و مواد تشکیل دهنده اون در اثر گذر زمان تغییر کنن و این تغییر باعث حساسیت، ناراحتی های پوستی و یا چشمی بشن. کرم ها و لوازم آرایش رو در حجم مناسب بخرید که به موقع تموم بشن. در مورد لاک ها هم همینطور. همیشه تعداد محدودی لاک داشته باشیم و اونها رو استفاده و تموم کنید. لاک کهنه به هیچ عنوان کیفیت و زیبایی اولیه رو نداره. یکی دیگه از جاهایی که رسیدگی بهش فراموش میشه یا پشت گوش انداخته میشه انباریه. چون هر روز با انباری سر و کار نداریم و زیاد نمیبینیمش، در نتیجه بهش رسیدگی نمی کنیم. رسیدگی به انباری شلوغ و نامرتب که از سخت‌ترین کارها میتونه باشه. فکر اینکه یک روز تعطیل از صبح تا شب توی اتاقک که پر از وسیله بگذرونیم میتونه مانع ذهنی شدیدی برای جلوگیری از رسیدگی به انباری باشه. در نظر داشته باشین که هر چقدر این کار رو عقب بندازین کار سخت‌تر میشه، چون در گذر زمان ازدحام وسایل بیشتر میشه و در نتیجه هر چقدر سریعتر و در زمان مناسبی انباریمون رو سر و سامون بدیم و یه زمانی رو برای اون در نظر بگیریم و کار رو تموم کنیم، این برای ما خیلی راحت تره. این کابینت فضای خوبیه برای جمع کردن چیزای بی استفاده. مثلا شوینده‌هایی که از 5 سال پیش موندن، یا هر باری که محصول جدیدی خریداری کردیم و محصول قبلی رو نصفه گذاشتیم توی این کابینت اون رو نگهداری کردیم. یه بار خوبه که این کابینت رو بازبینی کنیم، محصولات نصفه رو توی اولویت مصرف بذاریم و سعی کنیم که با چند تا محصول کارمون رو راه بندازیم و اون کابینت رو زیاد شلوغ نکنیم و چیزهایی که مدت هاست ازشون استفاده نکردیم رو بیرون بریزیم. توی هر خونه یه جعبه یا سبد هست که وسایل ابتدایی خیاطی برای احتیاط توی اون وجود دارن. معمولا این جعبه فراموش میشه و توش پر از قرقره ها و دکمه ها و زیپ های بی استفاده میشه. مثلا مدت ها پیش لباسی رو داشتیم که دکمه اضافه داشته و اون دکمه رو توی این جعبه نگهداری کردیم. با اینکه اون لباس دیگه نیست، دکمه اون همچنان توی جعبه خیاطیمون مونده. خوبه که سر و سامونی به این جعبه بدیم تا در زمان مناسب بتونیم راحت تر ازش استفاده کنیم.
مرتب کردن عکس ها میتونه کار خیلی سختی باشه، از اون کارهاییه که هر کسی باید یک بار انجامش بده تا عکس ها و آلبوم های مرتب و زیبایی داشته باشه. ممکنه که عکس گذشتگانمون به ما رسیده باشه و مواجه شدن و مرتب کردن عکس عزیزانی که دیگه کنارمون نیستن کار راحتی برامون نباشه، ولی به هر حال عکس ها هم قسمتی از وسایل ما هستن که نباید آشفته باشن. معمولا این کار رو انجام نمیدیم و عقب میندازیم. بهتره رسیدگی به عکس ها رو توی برنامه‌تون بذارین و اون رو پشت گوش نندازین. کتابخونه هم از اون قسمت‌هاییه که بهش کمتر توجه میشه. معمولا فقط ورودی داره. کتابی رو میخریم، میخونیم و اون رو توی کتابخونه میذاریم یا نخونده توی کتابخونه میذاریمش. لازمه که کتاب‌ها رو بازبینی کنیم. لزومی نداره که بزرگترین کتابخونه دنیا رو داشته باشیم. اگر کتاب‌ها رو به عنوان مرجع مطالعه، تحقیق یا برای کارتون استفاده می‌کنین، یا رمان‌هایی هستن که اونها رو چند باره میخونیم و خیلی بهشون علاقه دارین، نگه داشتن اونها منطقیه. ولی اینکه کتاب‌ها رو بخریم و فقط جمع کنیم که توی کتابخونه خاک بخورن، به نظر من منطقی نیست. کتاب وقتی ارزشمنده که خونده بشه. پس برنامه بذارید و دست به کار بشین و کتابخونه مفید و جمع و جوری برای خودتون درست کنید. گوشی ما پر از اپ ها، ایمیل ها و عکساییه که به درد نخور و بی استفاده‌ان. یکی از اون کارهاییه که برای من خیلی سخته که بخوام گوشی رو مرتب کنم، مخصوصا از وقتی کار یوتیوب رو میکنم. ازدحام این اپ ها و عکس ها توی گوشیم خیلی زیاد شده. تصمیم گرفتم به طور هفتگی به نظم گوشیم برسم تا کارم سخت‌تر و سخت‌تر نشه. فولدرهای توی گوشی درست کردم و اپ‌های شبیه هم رو توش میذارم و اگه از اپی استفاده نمی‌کنم اونو پاک می‌کنم. همینطور برای عکس‌ها آلبوم درست می‌کنم تا وقتی به عکسی احتیاج دارم بتونم راحت پیداش کنم. یادتون باشه برای پسوردها هم حتما فکر بکنید تا وقتی که بهشون احتیاج دارین بتونید راحت پیداشون کنید. جای دیگه ای از خونه هست که شما بخواید به این لیست اضافه کنید؟ خیلی خوشحال میشیم که نظرتون رو بدونیم. من از طرف خودم و دوستم آلاله ازتون تشکر میکنم که تا اینجا ویدیو ما رو دیدید. اگر ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین، کانال ما رو سابسکرایب کنین، زنگوله رو فشار بدین و ما رو به دوستانتون معرفی کنین.